سید محمد خاتمی رئیس جمهور پیشین ایران که به مناسبت نیمه شعبان در میان جمعی از اعضای انجمن فرهنگ و سیاست دانشجویان دانشگاه شیراز سخنرانی می کرد، از بد اخلاقی هایی که به نام انقلاب و نظام و اسلام می شود اظهار تأسف نمود. در همین رابطه گفتگویی انجام دادیم با فرخ نگهدار، فعال سیاسی جمهوری خواه از لندن. آقای نگهدار، صحبت‌های اخیر آقای خاتمی نشان دهنده اوج نگرانی‌ها از وضعیت فرهنگی، اخلاقی و سیاسی حاکم بر کشور هست. شما نظرتون در این مورد چی است و این سخنان رو چگونه ارزیابی می‌کنید؟ خب آقای خاتمی در این زمینه تنها نیستند. عموم میهن دوستان از وقایعی که در مملکت ما می‌گذره، در کشور ما، در میهن ما می‌گذره، به شدت نگران هستند و همه دارن تلاش میکنن برای راهی برای برون رفت از این وضعیت وخیم، چون هم از نظر سیاسی، هم از نظر اقتصادی، هم از نظر اجتماعی هنجارهایی که پس از انقلاب 1357 تلاش میشده که در جامعه مستقر بشه، اون هنجارها تقریبا مزمحل شده. با بقایی هم که در دو ساله اخیر پیش آمد، اعتماد عمومی کلن از سلامت دستگاه حاکم و اینکه تدبیری بر اوضاع حاکم باشه از بین رفته. لذا من هم در ابراز نگرانی آقای خاتمی سهیم هستم و نکته مهمی که در اظهارات آقای خاتمی میبینم تأکید ایشون بر انتخابات و جایگاهی است که برای انتخابات قائله. این طرز تفکر به نظر من صحیح هست که انتخابات امری است مربوط به مردم، متعلق به مردم و صاحبان اصلی کشور. اینکه ما مثلا در انتخابات حالا چه موضعی باید بگیریم و چه باید بکنیم، بنا به برداشت من از سخن آقای خاتمی، امری مسلم تلقی میشه. یعنی جامعه باید بسیج بشه و خود رو آماده بکنه برای اینکه نمایندگان خودش رو اونجوری که خودش میخواد در فضای آزاد انتخاب بکنه. آقای خاتمی هشدار میده نسبت به این مسئله که جریانهایی یا دستهایی میخواهند آزادی انتخابات رو از بین ببرند و ملت خب از نقطه نظر من این توان رو، این مقاومت رو داره یا باید داشته باشه که جلوی این دستها رو عقب بزنه و آزادی انتخابات رو تضمین بکنه. این امر به نظر من به اراده مردم بستگی داره. آقای نگهدار، آقای خاتمی از بد اخلاقی هایی که به نام انقلاب و اسلام در حال انجام شدن هست گلایه می کنند، ولی عده‌ای معتقدند این بد اخلاقی ها دیگه تبدیل به یک شیوه حکومتی شده در جمهوری اسلامی. نظر شما در این مورد چی هست؟ پس از رویدادهای تلخ سال 88 من این رو به طور گسترده دیدم و بهش اعتقاد پیدا کردم که جناح‌های حاکم، دلسوزان مملکت و کسانی که بتوان به اونها اعتماد کرد برای اینکه کشور رو به سمت خیر ببرند، این اعتمادها از بین رفته و مردم دچار یک یأس یا سرخوردگی نسبت به رفتار حاکمیت شدند. به نظر من دستگاه رهبری جمهوری اسلامی ایران در برخورد، در مواجهه با این تحولاتی که در دو ساله اخیر اتفاق افتاد، تجربه خوبی یا کارنامه قابل قبولی از خود نشون نداده و اعتماد عمومی نسبت به سلامت اخلاقی دستگاه حاکم سلب شده. امروز به خصوص به یک نکته توجه میکنم. وقتی مسئله تقلب و انتخابات پیش آمد، آقای خامنه‌ای صحبت کردند و گفتند که حق با ما، یعنی مردم و رای دهندگان نیست و حق با رئیس جمهوری است که معلوم نشد چگونه به ریاست جمهوری برگزیده شد و هنوز دو سال از این موقعیت نگذشته که معلوم میشه که حتی رئیس جمهور منتخب هم آنچنان که میگفتند مورد اعتماد نیست و رئیس جمهور به اصطلاح منتخب هم رفتاری از خودش نشون میده که دستگاه رهبری جمهوری اسلامی ایران مورد اعتماد نیست. بنابراین اگر این دو نسبت که فکر می‌کردند خیلی به هم اعتماد دارند، به این صورت اعتمادشون از هم گسیخته شده باشه، وای به حال اعتمادی که حدس زده می‌شد یا فرض می‌شد که در میان مردم وجود داره. یک همچین اعتمادی به طور کلی از جامعه ایرانی نسبت به جناح‌های حاکم بر جمهوری اسلامی ایران به نظر من سلب شده و این همون بی اخلاق، بد اخلاقی یا بی اخلاقی است که
امروز به یک تبدیل به یک هویت شده برای این گروه های حاکم.